چشمک دوباره منو زنده کن ستاره، نذار از نفس بیفتم توی تنها راه چاره. آی ستاره بی تو شب نوری نداره، این ترانه تا همیشه تو رو یادم میاره. خونگی خانم بفر. خواسته یا بدن آماده شد داشتم من به خاطر تو بایدم. چی میگه سر؟ بذار چمال خیلی قبلی که باید یه دقیقه دست بده. من حدا بكتير كل هو كيف تصبوا هذا كمان حدا هذا Yep. Technology.
سلام. بله ببین مشتری داره. من جا تو جلوشه من یا شلوار داریم چه شلوارایی؟ ریست سمی بله آبسلوش همون کیلو این ببین آره
من از خونه دیدن تمام میشه بیا جلو اینه ستش 500 یه دونه بگیر سفید مشکی وای فقط صدش آریا